دوستا و قومای گل سلام. از ما کستیم شاو عاشورا است. در کویتا کستیم روزی عاشورا است. روز عاشورا کست برای تمام محبان اهل بیت تسلیت میگم. امروز نه ویدیو کست ما میخوایم درباره سبقایی که ما میتونه از حضرت علی علیه السلام کست یاد بگیریم. ما کست اور خود محدود بونم در یک حد یک خط که حضرت علی علیه السلام کست برای مالک اشتر لکای کدت از منی زو کست ما برای امروز نه ویدیو چر برای دوردراز نشنا آفتن سبق را انتخاب کردم. البته خط دوردرازه دیگه از منیزی دیگه هم سبق کسته یاد گرفته میتونی، لیکن ما صرف مو آف دنیشر کی مطلب در نظر از ما زیاد ریلیونت است در دور از مو کسته برای مخاطبی از این ویدیو ها کسته در نظر که زیاد مناسب است. ما اونار کسته انتخاب کردم. پس این کسته فول کامپریهنسیو نیست، تا یعنی تمام گوشه و کنار زور کسته احاطه نمونه، صرف کسته یک مختصر چیز کسته. خب برای دوستایی که مذهبی رجحان ندارن اونا کسته شاید ذهن چه باید خوب بیاره مو کسته ای اقوال کسته از پیش مله هم کسته میشنوی. پس چیز رد است که تو کسته میخوای کسته درباره زی ویدیو کسته جور کنی. ما میخوایم برای زی قوم کسته باید رو بگم از او پرسپکتیو که مو توغمونی، از او پرسپکتیو کسته علمای دین کسته و توغونه منه. چرا علمای دین کسته حضرت علی علیه السلام را کسته صرف دنوان یک امام کسته و توغمونه، یا باقی کسته علمای اهل سنت کسته و دنوان یک خلیفه و یک صحابه کسته و توغمونه. لیکن حضرت لیکن مو باید کسته د ذهن خود یاد د ذهن باید داشته باشی که حضرت علی علیه السلام را که اگر مو د هیستوریکل پرسپکتیو که بیلی بس مطلب اهمیت یزی گبار که ما امروز میزنم شاید برای دوستایی که مذهبی رجحان نداره برای نام کسته واضح کم واضح شونه د یاد مو باشه که مثلا حضرت علی علیه السلام کسته مطلب دو تر دور مطلب زندگی مکد، بلکه ما بر اول از آخرش کسته شروع کن بس واپس کسته طرفی شروعات برچر که مردمان دواره شروعات کسته زیاد خبر طرفی آخرش کسته زیاد رجحان مردمانی است. مثلا کسته حضرت علی علیه السلام او دور مطلب اوش کدن کسته که مثلا کسته که مسلمان کسته دو دنه کلان امپایر اوزو زمان را کسته اونا شکست میده. یک دنه شکسته خو شما خبر استین که ایران است دیگه او زمان کسته یک از کلانترین سوپر پاور اوزو دور کسته بود که اور کسته مکمل شکست میدن. دیوم کسته روم است که مطلب لیکن اور کسته اینا پورخ شکست نمیده، لیکن پارشلی کلان حصه شکست سپیش از نام میگیره. مطلب اونا شکست میده، فوجی لیاز شکست میده، لیکن کلان حصه علاقه از نام کسته میگیره. پس برای اهمیت ازی کسته، برای اهمیت ازی موضوع کسته ما میخوایم صرف میقص برای از ما کافی است که وقتی که مطلب روم از بین مورا دیگه بعض مردم از بین رفته، بعض مردم نه رفته بلکه شکل تبدیل کرده. به هر حال وقتی که روم از بین مورا مرتب برای مغرب او قدر او زیاد اهم بوده که مثلا کسته روس ها کسته خواستن که یک نو روم کسته جور کنه، یک روم روسی کسته جور کنه. شما خبر هستین که بادشاهایش که پیش از انقلاب کمونیست ها کسته اونا خودون خور سزار میگفت دیگه، مثلا زار کسته اونا کسته میگفت. بس دیوم کسته هموتر جرمنز کسته اونا کسته کوشش کرد که اور کسته دوباره کسته امی کسته می روم را کسته جرمن ورژنش کسته زنده کنه. و امروز کسته امریکا کسته همزو حال خود دینی 100 ساله شده، همزو شروعی که بنیان گذاری شده امروز تا امروز کسته تلاش کردریه که یک رومی امریکایی کسته اینج کسته شکل بده. خلاصه کسته مغرب همیشه کسته اور دینوان یک ایدیل کسته میگیره. و منی مغرب کسته امپایر ایران شما خبر هستین که اسلام که پیلام میشه د ترکا که میرسه، د مردم از مو که میرسه، مثلا کسته د مردمای هند که میرسن، د چین که میرسن، یا مثلا د ملکای مثل اندونیشیا و ملیشیا و اینی ملکا که مطلب د آسیا که میرسن اینا کسته تمام تروی ایرانیا کسته میرسن. زو خاطر کسته زبان فارسی منی دنیا اسلام کسته یک از لنگوا فرانکا کسته بود، یک زبانی بود که مثلا کسته امروز مثل انگلیش وری کسته است دیگه. شما در چین مرافتین، شما در سنترال ایشیا مرافتین، شما در مشرقی مغربی آسیا یک شما مرافتین، شما کسته علاقه ترکا مرافتین. خلاصه هیچ جای کسته مردمان در زبان فارسی کسته مذهب را لکایی مکد، ترجمه مکد، کسته تبلیغ کسته مشد منی جنوبی آسیا کسته. پس
دیگه اینال مثلا که یک بار ما از خاطر ازی گفتم که شما که باید مد نظر داشته باشین که چقدر مطلب رولی روم قدروم ایران که چقدر کٹا بوده منی مغربی منی گینه دور که او که تا امروز که مردم خودون خوره از زو امپایرز که از اثرات از نه که خود خور آزاد نتونستن تا هنوز که سوچ منن که منار که دوباره زنده کنی. پس حضرت علی علیه السلام که نه صرف که شکست از ناروش کرد بلکه مردمایی که از اون جماعتن قد از اون مردم اونا رابطه داشتن درباره امپایر از نه استرکچر حکومت از نه طرز حکمرانی از نه ساختار اجتماعی از نه فرهنگ از نه علوم از نه که تمام چیز که او که مطلب ارتباط داشتن و از این چیزا که خبر بودن. خب اینا اگر مو سیر زندگی حضرت علی علیه السلام ما خبر شما خبر هستین لیکن صرف برای اهمیت زو امی قص کافی است که شما سوچ کن که یک انسانی که مثلا مکه ور پیدا میشه که مردم پورا مخالفت چی بودن و کوشش کردن که اونها کس بکشن بلکه به اقتصادی پابندی زدن و اجتماعی طور پر اونها کس بلش پابندی زدن. شما خبر هستین 3 سال ور کس اور شعب ابی طالب نام زم اونا کس از اونجی مهاجرت میشه مجبور میشه لاقی خیله کن از بس که مخالفت زیاده اونا کس مورند یک نو شرط عنوان مهاجر در مدینه از اون که آغاز یک ریزه حکومت رمنن و هو حکومت او قدر مضبوط میشن که اونا که دودن کلانترین سوپر پاور یزو دور خور که اونا که شکست بدن. اینا تمام شی حضرت علی علیه السلام علی زندگی که وش کده و نه صرف حضرت علی علیه السلام که دورانی مطلب می که یک چیزی که مطلب از زیرو استارت شد یک حکومت که شکل میگرور که وش کده زمانی حضرت محمد بلکه در دور اول نه دوم نه سوم نه خلیفه که چیزار که وش کدم که اونا مشوره میداد منی حسی حکومت بودن و از بعد که حکومت او زمان که جنگ و فساد میشه منی مسلمانان که او زمان که حکومت را دست خو میگیره دی که بسیار اهم است. خب این ما چری خط را انتخاب کردم مطلب صرف ما میخواستم برای دوستایی که بگم که یک تاریخی پرسپکتیو بدم برای دوستایی که خبر شونه که مطلب اهمیت خدی گبای حضرت علی علیه السلام را که مطلب تری صرف در عنوان گبای صرف یک امام نیست، این گبای یک انسان است که مثلا کس خود خور کس چی چیزا مطلب چی چیزار کس او کس نه صرف من ذاتی زندگی خوش کرده دزو دوری که دنیا تشته او چیزار کس خوش کرده و دوم اهمیت ازی خدی است که حضرت علی علیه السلام وقتی که بلی خلافت میرسه منی مصر که جنگ و فساد که بودن و مصر که از کوفه که مطلب پایتخت ازی بوده او که کافی دور بوده او که شما امروز هم نقشش که توخ کنین او که در شام که نزدیک بوده شام زمان که حکومت معاویه بوده که مخالفت حضرت علی علیه السلام شده و در منی مصر یک گروه دیگه یک کلانی سه مردم که اونا تبالی طرفداری سیمن خلیفه اسلام که مثلا عثمان است طرفدارای زوم بودن اونا هم که مخالفت میکردن و حکومت معاویه که بودن اونا هم که مخالفت میکردن. زو خاطر اولنه گورنر که حضرت علی علیه السلام رایونه د نامی بن ابی بکر که محمد ابن ابی بکر که مطلب شما میتونین در نظر از محمد بن ابی بکر استان دیگه او که چیکار میشه او که شکست مخوره یعنی اولنه مطلب اصل گبی است اهمیت است که اولنه گورنر که حضرت علی علیه السلام رینو اور که او مردما که حمایت معاویه میکردن حمایت عثمان را میکردن اونا که اونا شکست داد و زمزو خاطر حضرت علی علیه السلام که مالک اشتر رینه شما خبر هستین که مالک اشتر که یک از بهترین فوجی سپهسالارای حضرت علی علیه السلام که بوده همزه خاطر وقتی که مالک اشتر رینه بعد حضرت علی علیه السلام برایش خدم رینه که مثلا که شرموگه که مطلب تو چطور طرزی حکمرانی کن. خب شاید در ذهن شما باید که خوب صحیح است مثلا که خط برای گورنر بوده دیگه علی مو خو یک عام آدم است بریز مو چیز اهمیت داره بریز مو اهمیت داره که ساختار اجتماعی از اونجی در دور زمو که بسیار فرق ده او زمان که لیدرشپ صرف در حد حکومت آینی که با که زیاد اهمیت داره لیکن در دور زمو که لیدرشپ یکو تا ټاپیک است که در منی یونیورسیتی که پڑھاو میشه و این که شما در منی هر فیلد که شما بورین ایر که منی هر کمپانی که شما بورین کار کن منی هر اداره که شما بورین کار کن شما که منی زی بسیار بسیار که امفسایز داده میشه بلی زی که بسیار زور که داده میشه و هر معاشره که تو دزی دور تو کنی اونا در هر لیول که لیدرشپ که ضرورت دارن
پسینالی د دور زمو کسته چرکی او زمان مردمان لایف شی ساده بوده د دور زمو ورته نه بوده که معلوماتی ای قز بمباردمنت معلومات که موشه برای زمو کسته ای قز معاشره که پیچیده شده مردمان منی اداره کدو ذاتی زندگی کسته در مشکلات پیدا دیگه موضوع خاطر کسته اهمیت لیدرشپ بسیار بسیار کسته زیاد اهم شده حتی که اگر تو د عنوان بابای یا د عنوان ایکی د عنوان خالای امی د عنوان آجی یا د عنوانی برار کلانی خوار کلان است د عنوانی پرنسپل یک اسکول است تیچر یک اسکول است دیگه کسته یک اداره کسته تو اداره چه زمانی یا گو ارگنایزیشن کسته تو لید مونی یا فر مثال تو گو پروژکت کسته استارت مونی خلاصه تو هر کار که مونی منیزی کسته زرد لیدرشپ کسته ما خب ما در نظر ما کسته میخواست کانتکست کافی است اینال مو کسته موری درباره سبقایی که ما انتخاب کردم سبقات مطلب ما در ترتیب نگرفتم تا که خود حضرت علی علیه السلام در ترتیب ما تا نگرفتم ترتیب در نظر ما که پوینت هایی که در نظر ما اهمیت ما کسته ور گرفتم خب ما اونر کسته دازرگی ترجمه کردم بزم خاطر کسته ما برایشم کسته می خانم اول نه سبق را کسته که حضرت علی علیه السلام برای چه زمانه مگه او مالک ما تور کسته د عنوان یک گورنر د گوت ملک رینم که د گذشته هم تجربه با انصاف و هم ظالم حکمرانی را داشتن یعنی مطلب از پیش که حکومت ها که مادن بعضیش کسته ظلم کردن بعضیش کسته انصاف کردن پس وقتی که تو در این جماعی تو باید داشته باشی که از پیش از تو هم کسته حکمران آمدن که و مردم تجربه هم ظلم را کسته هم عدالت را کسته داشتن باز مردم کارکردگی از تو را امو تر توغمونه که کارکردگی حکمرانای پیش از تو را توغم کرد و درباره از تو هم اموتر گپ مگن که تو درباره پیشنه حکمرانا گپ بگی اینی حضرت علی علیه السلام در چیز مگن تو که مثلا ما تور که دوانی عنوان یک گورنر که مثلا ما تور د مصر رای کنم ده تو باشه که مصر کسته یک کونه ملک است از خود یک تاریخ داره از خود اونجا حکمرانا آمدن و یک بلوک حکمرانا ازنا کسته اونا کسته دمانی تاریخ کلان آدم بودن مثلا از خود کٹ وزن کٹ شخصیت بودن پس وقتی که تو اونجا موری دیگه حساب کنو که مردم تور کمپیر نه کارکردگی از تور قد کارکردگی از نکسته کمپیر نه پس تو باید کسته کارکردگی خور از اونا کده بهتر کسته تو شو کنی این کسته در نظرت ما بسیار بسیار زیاد اهم است که اینی مثلا کسته تو د عنوان یک لیدر که تو مایی تو کسته معیار خور تو چطور میلی دیگه اگر تو مثلا کسته امادی گفتی خب ما این نو حکمران پیشنه حکمران اینی غلطیار کرده که اگر تو مو غلطیار کردی پس مردم ترون تر جج نه اگر از پیش مردم خوب حکمرانی باز خوب دورام کسته داشتن دیگر تو امادی باز چیزای معاملات ملکی اس پیش تو خراب شد او کسته باز مردم تر جج منه همز خاطرم کسته تو این عالم مثلا ما نمیخواستم سیاسی جور کنم لیکن شما بعض اوقات مردم بعض جای کسته وش من اندمان ایران کسته که اقتصادی حالت چی کمزور شده مردم کسته که گرانی شده بعضی مردم کسته نارم ازده مگر ریزا شد کسته روحت شد مطلب تو رو جج منه نو حکومتی که مطلب مو کسته حکومت علوی ما مطلب نمیخواستم کب سیاسی باش ما خالی شما رو درو از مدرن دور کسته یک مثال بدم که تو خود دور روزو که مردم کم اقتصادی طور پر کم راحت بودینش کم اقتصادی مشکلات که ما مردم کسته گینه حکمران قد نو حکم حالات کسته انتر چزمن امو تر که متو د دور روزمو امو تر مو مگی یار کسته دور مشرفین تر بود مثلا کسته دور نواز شریفین تر بود دور بینظیرین تر بود مثلا کسته دور جنجو این تر بود دیگه تو که مردم کسته تور حکمرانی است تور کسته کمپیر نه پس امزو خاطر کسته تو باید برای خود یک استاندارد جور کنی که تو از دیگه حکمرانا که بال باشی از اونا که بهتر مردم کسته تو خدمت کنی یعنی یک استاندارد لیدرشپ که تو برای خمونی تو باید پس پشت دوارچ قد که حکمران آماده اونا رو تو باید پیش چیم خوبیلی دیگه امزو خاطر کسته کارکردگی از نار کسته بیلی دیگه امزو خاطر تو باید کسته کارکردگی از تو از اونا که باید بهتر باشه تو باید برای خود یعنی از بال معیار کسته برای خود کسته بیلی دیگه امزو خاطر در نظر از ما کسته بسیار اهم است که حضرت علی علیه السلام تاریخی حکمرانی یک ملک را کسته اولین ترین چیز است که در پیش مالکش در میلم تو خود تو که موری ایتر حساب نکنو که تو در یک ملک از پیش مردم حکمران ایت نداشتن یا اون از خود تاریخ ایت نداشتن پیش یک مردم ملک از پیش اون از خود یک لانگ تاریخ یک لانگ هیستوری داشته این بسیار بسیار در نظر از ما لحاظ لیدرشپ بسیار زیاد اهم است
که وقتی مثلا ما در هر پوزیشن که هستیم ما باید اینی چیز رو در ذهن بگیریم که از ما که پیش مردم ها گفتم معیار از نشتر بود تو معیار از ما که از نه بالتر باشی که تا نباشه. دومنه سبق که حضرت علی علیه السلام مگه درباره مردم که است مگه تو مگه مردم ها که است دورنگه مگه مردم دورنگه هستند یا که مثلا که است برادرای دینی تو هستند یا که هم نوع تو هستند یعنی مثل استوری که است انسان هستند دیگه این که هستن بسیار زیاد اهم هستند. همزه خاطر ما پرسپکتیو که ما شما گفتم نه که یعنی اسلام در خود پیلام کرد نه مثلا نو ملکا ما دیگه نو ملکا مرتما نو کلچرها داره مختلف کلچر داشتن مختلف مذاهب داشتن که اون مذاهب از ناکست مسلمان نبودن یک مختلف مذاهب داشتن مختلف عقاید داشتن مختلف کلچر داشتن مختلف کست زبان داشتن و همزه خاطر حضرت علی علیه السلام مگه مردم که است دورنگ است یا که برادرای دینی است یا که هم دین است خود تو قزنا راحت است یا مردم است که دین تو هم دین تو هم عقیده تو است هم نظریه تو است از تو که مختلف هستند بس اونا که است بس دوباره از نام میگه یا اونا قصدن یگو غلطی من یا سهوان یا مثلا که است گو چیز تو ارادتن گو غلطی من یا که اسپیش نا غلطی والا که است اراده ندارن که غلطی کن لیکن اسپیش که است غلطی میشه پس اونا که است معاف کو اموتر که تو میخوای خدا که است از کارهای خلاف است تو که است درگذر کنه پس تو بس مثلا که است ایت نشنه که یاره مثلا تو بگی یاره اسپیش مردم اگر غلطی شد خو اینا که است برادرای دینی ما اینا که است معافنم خو اینا که است مثلا که است دینش از دین از ما مختلفه عقیدهش از مختلفه نظریهش از مختلف است مختلف سیاسی پارتی هستند مختلف زبان مختلف کلچر هستند مختلف چیز هستند پس بیا ما که است غلطی از نار که است بگیرم و بلی از نار که است ظلم کن پس مگه غلطی از نار که است تو درگذر کو غلطی از نار که است معاف کن دیگه مزه خاطر در نظر از منی عدالت علوی وقتی ما که در گپ میزنم از پیش ما ذکر کردم منی عدالت علوی بسیار زیاد اهم است که صرف دین که است معیار نیست تنی است مثلا که است تو بگیار ما که است صرف چر مردمایی که دیندار است ما قد نه خوب رفتار دارم ما قد نه که است خوب چیزن مگر حتی که اونایی که بدینه حتی که اونایی که سیاسی مخالفت است اونا هم که تو باید قد انصاف رعایت کنی حتی که غلطی اگر مونه بعضی غلطیش حتی که قصدن هم باشه دیگه سیریس چیز نیست که مثلا که است معاشره فول کلان هرت نه معاف کنن درگذر که است کنن حضرت علی علیه السلام خب سیم نگب که حضرت علی علیه السلام مگه دیگه خود تو شما خبر هستین که یگو نو حکمران که ما کوشش نه معاشره رو بدلی کنه بس حضرت علی علیه السلام که است این چی که است درو که است سنت صالحه یعنی رسم و رواجای خوبی یک مردم را که کلانای از اون مردم مطابق از او رفتار میکردن که او رسم و رواج که است باعث اتحاد یک جهتی مردم ها بودن و مردم را اصلاح میکردن توخ کو این رسوم را که است ختم نکنی توخ که رسم و رواج ختم نکنی و این طریقای نو ایجاد نکو که کهنه طریقای خوب را که است ختم کنه ایتا نشنه که فرم مثال یک مردم است از خود یک رسم و رواج دارن یک کلچر دارن یا مثلا که است یک تردیشن دارن که مردم ها یک جایی نه مردم ها متحد نگانه مردم ها که است خوب ایتا نشنه تو بگی یار شما که است باید تمامیشون که است چادر سیاه بپوشین شما که است باید تمامیشون که است اینی سنت رسول کنین اینی سنت امامار که است اجرا کنین اینی طریقه امامار که است کنین تو که یار اگر یک چیز مطابق مذهب شم نیه مطابق چیزی شم نیه لیکن اون مردم که خود کلچر در اون مردم ها یک جای نگانه خوبه برای معاشره که است خوبه برای بهتری معاشره است دیگه اور چیزار که است تو که اونا را چیزا نکنی تو که اونا را بدلی نکنی این که است بسیار در نظر از ما که است یک از بهترین چیزای حضرت علی علیه السلام است که مگه کلچر مردم ها را تردیشن مردم ها را چیر نکو بدلی نکو کوشش نکنه که اس بدلی کنی اگر فر مثال که است یک کلچر یک چیزی خوب مردم ها داره بزونار که است موتر که است نگاه یعنی یک چیزی که میده نیه معاشره درو معاشره میچله یک چیز درو معاشره درو میده نیه معاشره درو مثلا که است دم راش رکاوٹ نمینداخته میچله اور که است کوشش نکنه که بدلی کنی کوشش نکنه گو چیز بیری نو چیز بیری که مثلا که باعث خرابی دمنه معاشرش نه دجایزی که مثلا که است چیزش نه دیگه شما یال دزی دور که است مگوی ملتی کلچرالیزم را که است گپ میزنی تو خنه قولا حضرت علی علیه السلام از دور قدم زی دور که است فیت ما یا نمای خوب که است چهارم نه سبق که است حضرت علی علیه السلام مگه از منی رعایا او آدما باید از تو فول دور باشه و از منی رعایت یعنی مردمایی که
بلش تو حکومت نی توخ کزو مردما کست تو استمام کده و نه باید است دور باشه که اونا عیب جویی مردمار منه عیبی مردمار مایم که بعض مردم هست نه تو عادت داره دیگه برو یار این مردم اینی خامی داره اینی خامی داره این خامی تمام روز کست دوباره معاشره کست شکایت و چیزن مگه منی مردم عیب است و کار یک حکمرانی است که عیب پوشی مردمار کنه و او عیباره که تو نمیگرنی اونا را کشف نکو یعنی یک است که تو عیب است که تو میگرنی اونا را کوشش کنو که کور کنی خب و مردمایی که ما عیباره برملاونه بار بار کست پیش تو چغلینه اونا را کست کوشش کنی که تو فول دور باش و حتی که بعضی عیبا است که مردم تو رو ما پیش تو مونگه لیکن تو درو نمیگرنی کوشش نکنو که بوری و عیباره پیدا کنی از پیش مردم چرا که ذمہ داری است تو ختم کدوی از عیبا است ختم کدوی عیوب است یعنی ذمہ داری یک حکمرانی است که مثلا یه ذمہ داری که مطلب ما حکمران که نگم مزنم هستن تو دنوانی بابای دنوانی کی دنوانی خوار کلانی برار کلانی دنوانی مطلب اینی که دنوانی یک لیدر است یار اگر تو مردم خالی شکوه و شکایت از پیشی میره بس تو که است نمیگرنی کوشش نکنو که بعد بوری چیزا کنی دیگه مثلا اگر تا که یگو چیز است که واقعا کس هرت نمونه بازم خاطر اون مردمای که کلو چغلی نم کلو ای چیزا نه شکایت نه اونار کس کم مگه خود کس دور کن چرا که کار است که تو ایبار ختم کنی نیست که مثلا تو ایبار پیدا کنی پوشش بگشتی و مردمار کس از خاطر از عذاب کنی همطور که دزی دور از ما وشنی دیگه دور از ما کس حکومت اسلامی کس چیکار نه مردمای بچار گورل گرور استاد کن میایش کټکو بروتایش کټکو مازملی ټاپک کسته کم دور مورم چادری تو کم مویته نه قص کسته معلوم شده چادری تو کم کسته نازوک یا چادر تو چرت هم رنگ سیان یا چرت کم رنگین چادر پوشیده او سندل تو کسته کونچی بلند است نه دیگه یا فرض مثال تو کالا انگلیسی کسته پوشیده مثلا کسته خو تو چرا لونگی نمیزنی تو کسته چرا کیپ فرانسوی پوشیده دنوان مثلا طور پر او تو یالی شاوت ده شاوت هم تو چرا اینگی دودی کسته موشی خلاصه به هر حال مردمار کسته بعض اوقات مو کسته مردمار شما چیزار خبرن دیگه ما اوقات شما کسته چیز بگم خب سبق نمبر 5 کسته مگه دلیل تو مگه خب زباره نفرت کسته حضرت علی علیه السلام مگه خب متم مگه یار تو ما تو رای کردم در مصر مردمایش خو مخالفت شسته دیگه مخالف کده مطلب پیشنه گورنر شکست دادن مردمار مخالفت تو من درو کسته خو مخالفت کد خامخات دل است خو بد ماه و د باز بنیاداخ تو نفرت خو دره خامخات تو از یک مختلف کلچر ماده از مختلف زبان ماده از مختلف علاقه ماده مردمام کسته مخالف دسته مگه اگر د دل است تو گریای نفرت از اون مردم است که تو بله شکست حکومت مونی نه اگر تو یک گریای نفرت داری و گریای نفرت میتونه زبانی باشه میتونه کلچر والا باشه میتونه مذهبی باشه میتونه سیاسی باشه مگه او گریای نفرت که اگر د دل تو از منی مردم است تو گریای نفرت را از منی دل کسته واس کو تو مطلب گریای نفرت را عقده کسته تو از مردم کسته د دل کسته نگاه نکن و کوشش کنو که مثلا کسته او اسباب نفرت نه صرف گریای نفرت واس کو بلکه او اسباب نفرت رم کسته اونار کسته منتی کنو و هر چیز که برای تو واضح نیه نه مگه اونار کسته نظر انداز کو مثلا کسته تو دوباره مردم کسته دوباره گپ میزنه بس تو مگی یاری مردماینی تنی مردماین تر است اگر پیش چیم تو بالکل واضح نیه نه بس نظر انداز کو شره د ذهن خد نیرو مطلب کسته شره کور کو و گبی چغل خورار کسته تصدیق نکو باز مردم ما اعتباری خویم فلانی انت بدن فلانی مردم بدن فلانی گروپ اند مگه کارای چغل خورار تصدیق نکنو که اونا کسته فریب کار است اگر چی اونا کسته د صورت خیرخواه ظاهر میشن مطلب اونا از خاطر زوم ما پیش چغل نه که اونام گیار ما خیرخواهی تیم دیگه ما طور میخوایم انزی نقصانات کسته بشاو کنم لیکن حتی که مگر د صورت خیرخواه ما تب کسته تو از اونا کسته گبای از نار کسته تو تصدیق نکن خب سبق نمبر 6 مگه از بخیل مشوره نگر چرکی اور تور کسته از کارای خوب کسته تو رو روگ مونه چرکی او کسته میشه مگه یاری کاست رزی چی قدسته تو رو چرکی او کسته تو رو از فقر افلاس کسته ترس میده بخیل میشم زالانه مگه یاری کار خوب این کار نه اینی قص اکسپندیچر داره اینی قص خرچ میشه اینی کار اینی قص خرچ میشه اینی خالی کلکولیشن کدره که خو اینی قص خرچ شده اینی کار برای کار از خوب اینی قص خرچ شده اینی قص خرچ شده کسی باعث غریب میشه مگه از بزدل مشوره نگر از بزدل کسته مشوره نگر چرکی او همت تر کسته پست مونه
و از لالچی مشوره نگر چرا که او تو را از رای ظلم پیسه جمع کدوره در نظر تو کست اترکتیو جورنه. یعنی مثلا کست اگر تو لالچی آدمان آوردی میگه خو انزی طریقه کست تو پیسه بگیر و پیسه کست این خزینه این بینفیت کست تو داره. ممزو خاطر از لالچی آدم کست مشوره نگر. حضرت علی علیه السلام گه بخیل مشوره نگر، از بزدل مشوره نگر، از لالچی کست مشوره نگر. و سبق نمبر 7 حضرت علی علیه السلام گه او آدم کست زیاد ترجیح بیدی که گبی حق که تلخ باشه، گبی حق و گبی تلخ را کست در پیش است و اوپنلی کست گفته بیتنه. مطلب خوش آمدی والا نه، مثلا کست گو گبر میگن گو چیز کست واقعا حق است لیکن کست مردم رو نقصان میده، تو مطلب گو کار منی که مردم رو نقصان میده، یا مطلب گو کاری غلط است پیش تو میشه، یا گو چیز که در معاشر نقصان میده، مردم رو نقصان میده. دیگه او کست او گبر مای موگه او شاید دستو بد بیلگه یار تو کنی کست مرا میخواد تنقید کنه که نگر گب از او واقعا گبش حق است و او کست اوپنلی بغیر ترس و خوف کست پیش گفته میتونه. نه دیگه او تر آدم کست نزدیک خو کست نگاه کنم. خب دوستا کست ویدیو کست دور دراز میشه، روز عاشورا هم است دیگه یک بار دیگه هم کست روز عاشورا رو برایشون تسلیت عرض منم. امید نم که این سبقه کست برایشون مفید ثابت شده باشه. اگر خودشم خبرن که مثلا مو یا 14 سال بعد چیز هر کس تو منن شما اگر در نظر شما مایه که ما گو چیز میس اینترپریت کردم ضرور کس دست برسن ما کس خوشحال میشم که تصحیح کنم. یا اگر دوستای خیال نن که اونا بهتر اینترپریت نه یا بهتر گوشه هایش کسته یا گو بهتر انگلش کسته دیده میتونه اونا کسته دست برسن ما تو اون مقدر مفاد یا ما بود ما کسته ضرور قشمو کسته شیر منم. خیال بیلین یک جهان تشکر.